تا حالا شده توی یه دیتا شیت یا شماتیک با اصطلاحاتی مثل پول آپ، پول داون، فلاتینگ اینپوت، دیوتی سایکل و یا دد تایم روبرو بشین و ندونید منظورشون چیه؟ این اصطلاحات تقریبا تو همه پروژه های الکترونیکی، شماتیک ها و دیتا شیت ها دیده میشن. ولی خیلی وقتا فقط اسمشون رو شنیدیم و نمیدونیم چه کاربردی دارن. خب بریم با هم 20 تا از کاربردی ترین اصطلاحات الکترونیک رو آشنا بشیم. فلاتینگ اینپوت، ورودی شناور. گاهی در یک مدار یک ورودی یا یک نقطه از مدار به هیچ سطح ولتاژ مشخصی مثل VCC یا گراند متصل نیست. در این حالت میگیم اون نقطه شناور یا فلوتینگ هست. وقتی یک ورودی رها باشه وضعیت اون مشخص نیست. مدار نمیدونه باید اون رو مقدار بالا یا همون های یا مقدار پایین لو در نظر بگیره. تو این حالت این نقطه مثل یک آنتن کوچیک عمل میکنه و میتونه نویزهای محیطی، تداخلات الکتریکی و سیگنال‌های ناخواسته اطراف رو دریافت کنه. به همین دلیل ممکنه مدار رفتارهای غیرقابل پیش‌بینی داشته باشه یا بدون اینکه سیگنال واقعی رو دریافت کنه تغییر وضعیت بده. برای جلوگیری از این مشکل ما نباید ورودی‌ها یا نقاط حساس مدار رو بدون تعیین وضعیتشون رها کنیم. برای این کار روش‌های مختلفی هست، مثل مقاومت‌های پول آپ یا پول داون که میتونیم یک سطح مشخص برای مدار ایجاد کنیم تا عملکرد اون پایدار و قابل اعتماد باشه. پول آپ و پول داون، تعیین وضعیت ورودی. یکی از مشکلات رایج در مدارها اینه که وقتی یک ورودی به هیچ سیگنال مشخصی وصل نیست، وضعیت اون معلوم نباشه. یعنی مدار ندونه باید این ورودی رو مقدار بالا در نظر بگیره یا مقدار پایین. برای حل این مشکل از مقاومت‌های پول آپ و پول داون استفاده می‌کنیم. این مقاومت‌ها کمک می‌کنن ورودی همیشه یک وضعیت مشخص داشته باشه و در حالت شناور قرار نگیره. در مدار پول آپ یک مقاومت بین VCC و ورودی قرار می‌گیره. تو این حالت وقتی کلید یا سیگنال فعال نیست، ورودی به سمت های یا بالا کشیده میشه. اما با فعال شدن کلید، ورودی به زمین وصل میشه و مقدار اون به لو تغییر میکنه. در مدار پول داون مقاومت بین ورودی و گراند قرار میگیره. در حالت عادی ورودی لو هست و وقتی کلید فعال میشه ولتاژ VCC به ورودی اعمال میشه و مقدار اون های میشه. در نهایت استفاده از پول داون و پول آپ باعث میشه ورودی ها همیشه وضعیت مشخص و پایداری داشته باشن و مدار در برابر نویز و تغییرات ناخواسته مقاومتر عمل کنه. اکتیو لو، اکتیو های، سطح فعال سیگنال. وقتی با مدارهای الکترونیکی کار میکنیم یکی از چیزهایی که باید بدونیم اینه که هر سیگنال با چه سطحی فعال میشه. یعنی باید مشخص باشه که مدار با های شدن فعال میشه یا با لو شدن. در حالت اکتیو های وقتی سیگنال روی مقدار های یا همون یک منطقی قرار میگیره مدار فعال میشه. وقتی سیگنال لو باشه مدار غیر فعال باقی میمونه. اما در حالت اکتیو لو همه چیز برعکس میشه. اینجا وقتی سیگنال لو یا صفر منطقی باشه مدار فعال میشه و وقتی سیگنال های بشه مدار غیر فعال میشه. این موضوع خیلی مهمه چون اگه سطح فعال یک پایه رو اشتباه تشخیص بدیم ممکنه مدار دقیقاً برعکس چیزی که انتظار داریم کار کنه. در شماتیکا معمولاً میتونیم اکتیو لو رو از روی چند نشونه تشخیص بدیم. یک خط روی اسم سیگنال مثل ریست با خط بالا، یک دایره کوچیک روی پایه، علامت‌هایی مثل اسلش یا هش در اسم سیگنال. حالا چند نمونه رایج رو براتون بگم. به عنوان مثال سیگنال‌های اکتیو لو مثل ریست، CS و اینت، سیگنال‌های اکتیو های مثل انیبل، کلاک و دیتا. پس همیشه قبل از استفاده از یک پایه یا سیگنال بهتره به دیتا شیت قطعه نگاه کنیم تا بدونیم دقیقاً با چه سطحی فعال میشه. دیبانس، حذف پرش کلید. تا حالا دقت کردین وقتی یک کلید مکانیکی رو فشار میدیم همیشه فقط یک بار وصل نمیشه؟ داخل کلیدهای مکانیکی کنتاکت ها در لحظه فشار دادن برای چند میلی ثانیه خیلی سریع قطع و وصل میشن. به این اتفاق باونس یا پرش کلید میگیم. مشکل اینجاست که مدار ممکنه این تغییرات سریع رو به عنوان چند فرمان جداگانه تشخیص بده. یعنی شما فقط یک بار کلید رو فشار بدین ولی سیستم فکر میکنه چند بار این اتفاق افتاده و چند بار یک دستور رو اجرا کنه. برای حل این مشکل از دیبانس استفاده میکنیم. تو روش سخت افزاری معمولاً با ترکیب مقاومت و خازن یک فیلتر ایجاد میکنیم تا این پرش‌های کوتاه حذف بشن.
در روش نرم افزاری هم با بررسی زمان و فیلتر کردن تغییرات ورودی فقط یک تغییر واقعی ثبت میشه. هدف دیبانس اینه که نویز و پرش‌های لحظه‌ای کلید حذف بشن و مدار فقط یک تغییر وضعیت پایدار و واقعی رو تشخیص بده. دیوتی سایکل، چرخه کاری. وقتی با سیگنال های PWM یا سیگنال های تکرار شونده کار میکنیم، یکی از اصطلاحات مهمی که باید بشناسیم دیوتی سایکل یا چرخه کاریه. دیوتی سایکل به ما میگه که سیگنال در هر دوره تناوب چه مقدار از زمان رو در حالت های یا روشن قرار داره. به زبان ساده، نسبت زمان روشن بودن سیگنال به کل زمان یک دوره رو با دیوتی سایکل مشخص میکنیم. معمولاً مقدارش هم به صورت درصد نمایش میدیم. تو یک سیگنال PWM 25% یعنی سیگنال فقط 1/4 زمان هر دوره های هست و بقیه زمان رو لو میمونه. 50% یعنی سیگنال نصف زمان های و نصف زمان لو هست. 75% یعنی سیگنال بیشتر زمان دوره رو در حالت های قرار داره. پس تغییر دیوتی سایکل به ما اجازه میده مقدار متوسط خروجی رو کنترل کنیم. برای مثال میتونیم با تغییر اون روشنایی LED رو تنظیم کنیم، سرعت موتور رو کنترل کنیم یا توان اعمال شده به یک بار رو تغییر بدیم. هرچی دیوتی سایکل بیشتر باشه، معمولاً مقدار متوسط توان یا انرژی منتقل شده به بار هم افزایش پیدا میکنه. Source and Sink Current، جریاندهی و جذب جریان. تو مدارهای الکترونیکی یک خروجی میتونه جریان رو به دو روش مدیریت کنه، سورس یا سینک. در حالت سورس کرنت، خروجی جریان رو به سمت بار تأمین میکنه. یعنی وقتی خروجی در وضعیت های قرار میگیره، جریان از پای خروجی خارج میشه و به سمت قطعی مثل LED یا یک مدار دیگه حرکت میکنه. در حالت سینک کرنت، خروجی جریان رو جذب میکنه. تو این حالت بار به منبع تغذیه وصل میشه و وقتی خروجی در وضعیت لو قرار میگیره، جریان از منبع تغذیه وارد بار میشه، وارد پای خروجی میشه و از طریق اون به سمت زمین منتقل میشه. تفاوت اصلی این دو حالت در مسیر حرکت جریانه. پس به زبان ساده، در سورس خروجی جریان رو به بار میده، در سینک خروجی جریان رو از بار دریافت میکنه و به زمین منتقل میکنه. مقدار جریانی که یک خروجی میتونه تأمین یا جذب کنه محدوده. به خاطر همین همیشه باید مشخصات قطع و مقدار جریان مجاز در دیتا شیت بررسی بشه تا از آسیب دیدن خروجی جلوگیری کنیم. اوپن کلکتور، اوپن درین، کلکتور باز، درین باز. تو بعضی از مدارها یک خروجی نمیتونه خودش به صورت مستقیم ولتاژ های رو ایجاد کنه و فقط میتونه خط خروجی رو به زمین وصل کنه تا حالت لو ایجاد بشه. به این نوع از خروجی ها اوپن کلکتور یا اوپن درین گفته میشه. تو ساختار اوپن کلکتور از یک ترانزیستور BJT استفاده میکنیم. کلکتور ترانزیستور به خروجی متصله و امیتر به زمین وصل میشه. وقتی ترانزیستور روشن میشه، خروجی مستقیما به زمین وصل میشه و در حالت لو یا پایین قرار میگیره. اما وقتی ترانزیستور خاموشه، دیگه مسیر اتصال به زمین وجود نداره و یک مقاومت پول آپ خارجی خروجی رو به VCC وصل میکنه و باعث ایجاد حالت های میشه. تو ساختار اوپن درین همین عملکرد با یک ماسفت انجام میشه. درین ماسفت به خروجی و سورس اون به زمین متصله. وقتی ماسفت روشن میشه، خروجی به زمین کشیده میشه و لو میشه. وقتی ماسفت خاموشه، مقاومت پول آپ خارجی سطح خروجی رو حالت های قرار میده. تفاوت اصلی این دوتا تو قطعیه که برای اتصال خروجی به زمین استفاده میشه. در اوپن کلکتور با ترانزیستور BJT، تو اوپن درین با ماسفت. این نوع خروجی ها کاربردهای زیادی دارن، مثل ارتباط I2C، اتصال چند خروجی به یک خط مشترک و کنترل بعضی بارهای الکترونیکی. لول شیفتینگ، تغییر سطح ولتاژ. وقتی دو مدار با سطح ولتاژ منطقی متفاوت میخوان با هم ارتباط برقرار کنن، باید مطمئن بشیم که سیگنال برای هر دو طرف قابل تشخیص و امن هست. مثلا ممکنه یک مدار با منطق 3.3 ولت کار کنه و مدار دیگه با منطق 5 ولت. اگه این دو سطح بدون بررسی مستقیم به هم وصل بشن،
ممکنه ارتباط درست انجام نشه یا حتی تو بعضی شرایط به ورودی یکی از قطعات آسیب وارد بشه. برای حل این مشکل از مداری به اسم لول شیفتر یا مبدل سطح ولتاژ استفاده میکنیم. این مدارها کمک میکنن یک سیگنال از یک سطح ولتاژ به سطح مناسب برای مدار دیگه تبدیل بشه. یکی از روش‌های رایج برای ساخت لول شیفتر استفاده از یک ماسفت ان چنل به همراه مقاومت پول آپ هست. این ساختار اجازه میده دو مدار با ولتاژهای کاری متفاوت مخصوصاً در ارتباطهای دو طرفه با هم ارتباط برقرار کنند. تو این روش هر طرف سیگنال رو با سطح ولتاژ مناسب خودش دریافت میکنه و مدارها بدون اینکه به هم آسیب بزنن میتونن اطلاعات رو منتقل کنن. این نوع لول شیفتر در ارتباطهایی مثل I2C که از خروجی اوپن درین استفاده میکنن کاربرد زیادی داره. Decoupling capacitor، خازن دکوپلاژ، بایپس تغذیه. تا حالا دقت کردید چرا کنار پایه های تغذیه بیشتر آیسی ها یک خازن کوچیک معمولاً حدود 100 نانوفاراد قرار میدن؟ این خازن کوچیک نقش خیلی مهمی در پایدار نگه داشتن تغذیه و کاهش نویز مدار داره. وقتی یک آیسی به صورت ناگهانی جریان بیشتری نیاز پیدا میکنه، مسیرهای تغذیه روی بورد به دلیل داشتن مقاومت و اندوکتانس نمیتونن همیشه این تغییر سریع جریان رو بدون افت ولتاژ تأمین کنند. در نتیجه ممکنه برای یک لحظه کوتاه ولتاژ تغذیه افت کنه و باعث خطا یا ناپایداری در مدار بشه. اینجاست که خازن دکاپلینگ وارد عمل میشه. این خازن که خیلی نزدیک پایه‌های VCC و گراوند قرار میگیره، مثل یک منبع انرژی کوچک و سریع عمل میکنه و جریان لحظه‌ای مورد نیاز آیسی رو تأمین میکنه تا ولتاژ تغذیه ثابت‌تر بمونه. علاوه بر این، خازن دکوپلاژ نویزهای فرکانس بالا رو روی خط تغذیه کاهش میده و باعث میشه سیگنال‌های تمیزتر و مدار پایدارتر بمونه. نکته مهم اینه که این خازن باید تا حد امکان نزدیک پایه‌های تغذیه آیسی قرار بگیره، چون هرچی مسیر کوتاه‌تر باشه اثرات ناخواسته مسیرهای PCB کمتر میشه. براون اوت، افت ولتاژ تغذیه. تا حالا فکر کردید اگه ولتاژ تغذیه یک مدار کم بشه ولی کاملا قطع نشه چه اتفاقی برای مدار میفته؟ این حالت که ولتاژ از محدوده کاری مطمئن پایین‌تر میاد ولی هنوز مقداری ولتاژ وجود داره به عنوان افت ولتاژ شناخته میشه. تو این شرایط مدار ممکنه دیگه نتونه درست کار کنه. خروجی ها ممکنه اشتباه بشن، اطلاعات درست پردازش نشن و سیستم رفتارهای غیرقابل پیش بینی از خودش نشون بده. برای جلوگیری از این مشکل از مداری به اسم براون اوت دتکشن استفاده میشه، همون BOD. این مدار دائما ولتاژ تغذیه رو بررسی میکنه و وقتی ولتاژ از یک مقدار مشخص پایین‌تر بره سیستم رو ریست میکنه یا در یک وضعیت امن نگه میداره. حالا وقتی ولتاژ دوباره به محدوده مناسب برگرده مدار میتونه دوباره به شکل صحیح شروع به کار کنه. استفاده از BOD مخصوصا در سیستم های دیجیتال میکروکنترلرها خیلی مهمه، چون از اجرای دستورات اشتباه و ایجاد خطا در عملکرد سیستم جلوگیری میکنه. هیسترزیس یا پسماند. حتما دیدید یک سیگنال ورودی به خاطر نویز یا تغییرات آهسته باعث بشه خروجی مدار چند بار پشت سر هم بین های و لو تغییر کنه. برای جلوگیری از این مشکل از مفهومی به نام هیسترزیس یا پسماند استفاده میکنیم. هیسترزیس باعث میشه مدار برای تغییر وضعیت یک نقطه تصمیم ثابت نداشته باشه. دو آستانه ولتاژ مختلف هست، بهش میگیم VT مثبت، VT منفی. VT مثبت زمانی که ولتاژ ورودی در حال افزایشه، VT منفی زمانی که ولتاژ ورودی در حال کاهشه. وقتی ورودی از VT مثبت عبور کنه خروجی تغییر وضعیت میده، اما برای برگشت دوباره خروجی ورودی باید تا پایین‌تر از VT منفی بیاد. فاصله بین این دو مقدار همون محدوده هیسترزیسه. این فاصله باعث میشه نویزهای کوچیک اطراف نقطه سویچ نتونن باعث تغییرات ناخواسته خروجی بشن و مدار با پایداری بیشتری کار کنه. یکی از مدارهای معروفی که از این ویژگی استفاده میکنه اشمیت تریگره. با کمک فیدبک مثبت ساخته میشه
و در ورودی‌های دیجیتال، مقایسه‌گرها و مدارهای حساس به نویز کاربرد زیادی داره. فن اوت، توان درایو خروجی. حتما دیدین که گاهی یک خروجی دیجیتال باید چند ورودی مختلف رو همزمان کنترل کنه. اما سوال اینه که یک خروجی تا چند ورودی رو میتونه بدون مشکل کنترل کنه. این موضوع با اصطلاح فن اوت یا توان درایو خروجی شناخته میشه. هر ورودی که به یک خروجی وصل میشه، یک مقدار بار به اون خروجی اضافه میکنه. تا وقتی این بار در محدوده توان خروجی باشه، سیگنال به درستی منتقل میشه و مدار بدون مشکل کار میکنه. اما اگه تعداد ورودی ها بیشتر از توان خروجی بشه، خروجی دیگه نمیتونه سطح ولتاژ های و لو رو درست نگه داره. تو این حالت ممکنه سیگنال ضعیف بشه، سرعت تغییرات کم بشه و مدار رفتار اشتباهی از خودش نشون بده. مقدار فن اوت هر قطعه معمولاً در دیتا شیت مشخص شده و به عواملی مثل جریان خروجی و نوع ساختار مدار بستگی داره. اگه خروجی نیاز داشته باشه تعداد زیادی ورودی رو کنترل کنه، از قطعاتی مثل بافر یا درایور استفاده میکنیم تا توان درایو بیشتری داشته باشیم. پس به زبان ساده، سیگنال سالم و مطمئن در بار کم هست، افت ولتاژ و احتمال خطا در بار زیاد. به همین دلیل در طراحی مدار باید همیشه حواسمون باشه هر خروجی چه مقدار بار رو میتونه تحمل کنه. های ساید، لو ساید درایور، درایور سمت بالا، پایین. وقتی میخوایم یک بار الکتریکی مثل موتور، رله، LED یا شیر برقی رو کنترل کنیم، یک سوال مهم وجود داره. سویچ رو کجای مدار قرار بدیم؟ سمت مثبت تغذیه یا سمت زمین؟ در های ساید درایور، سویچ بین منبع تغذیه و VCC و بار قرار میگیره. وقتی سویچ روشن میشه، ولتاژ مثبت به بار وصل میشه و جریان از منبع تغذیه از داخل بار عبور میکنه و به زمین برمیگرده. در لو ساید درایور، سویچ بین بار و گراوند قرار میگیره. تو این حالت بار همیشه به VCC وصله و سویچ مسیر برگشت جریان به زمین رو کنترل میکنه. وقتی سویچ روشن میشه، جریان از VCC وارد بار میشه و بعد از عبور از سویچ به زمین میرسه. تو خیلی از مدارها لو ساید درایور به دلیل طراحی ساده تر و استفاده راحت تر از ماسفت های ان چنل بیشتر استفاده میشه. اما تو بعضی از کارها لازم مسیر مثبت تغذیه رو کنترل کنیم. اینجاست که از های ساید درایور استفاده میکنیم. انتخاب بین این دو روش به نوع بار، سطح ولتاژ، نیازهای حفاظتی و نحوه کنترل مدار بستگی داره. تفاوت اصلی این دو روش فقط در اینه که سویچ در مسیر مثبت قرار گرفته یا در مسیر زمین. سافت استارت، شروع نرم. تو بعضی از مدارها درست در لحظه روشن شدن جریان خیلی زیادی کشیده میشه. این اتفاق بیشتر در مدارهای دیده میشه که خازنهای بزرگ یا بارهایی مثل موتور و تجهیزات القایی دارن. به این جریان ناگهانی اینراش کرنت یا جریان هجومی گفته میشه. این جریان لحظه‌ای زیاد میتونه باعث افت ولتاژ منبع تغذیه، فعال شدن مدارهای حفاظتی، گرم شدن قطعات و کاهش عمر تجهیزات بشه. در یک مدار بدون سافت استارت یا شروع نرم، به محض وصل شدن تغذیه، بار یه دفعه انرژی زیادی دریافت میکنه و جریان زیادی از منبع کشیده میشه. اما تو مدارهایی که سافت استارت دارن، افزایش توان به صورت تدریجی انجام میشه. یعنی ولتاژ یا جریان به آرامی بالا میره تا مدار بدون شوک اولیه شروع به کار کنه. یکی از روش‌های رایج برای ایجاد سافت استارت استفاده از مدارهای RC و کنترل تدریجی یک سویچ مثل ماسفته. با این کار سویچ به آرامی فعال میشه و جریان راه اندازی محدودتر میشه. این تکنیک تو منابع تغذیه، درایور موتور و مدارهای توان بالا کاربرد زیادی داره. پس به صورت خلاصه، بدون سافت استارت، روشن شدن ناگهانی، جریان هجومی زیاد و فشار به قطعات رو داریم. با سافت استارت، افزایش تدریجی توان، جریان کنترل شده و عملکرد پایدار رو داریم. گراوند لوپ، حلقه زمین. حتما بارها دیدین که در یک مدار صوتی یا یک سیستم اندازه‌گیری با اینکه همه اتصالات درست به نظر میرسن،
باز هم یک نویز یا صدای هم ناخواسته داریم. یکی از دلایل رایج این مشکل پدیده‌ای به اسم گرانت لوپ یا حلقه زمین هست. وقتی دو یا چند تا دستگاه از چند مسیر مختلف به زمین وصل میشن، این مسیرها ممکنه همراه با مسیر سیگنال یک حلقه ایجاد کنن. تو این حالت جریان‌های ناخواسته میتونن داخل این حلقه حرکت کنن. دلیلش اینه که مسیرهای زمین کاملا ایدئال نیستن و همیشه مقدار کمی مقاومت و امپدانس دارن. عبور این جریان‌های ناخواسته باعث ایجاد یک اختلاف ولتاژ کوچیک بین نقاط مختلف زمین میشه. این اختلاف ولتاژ میتونه رو سیگنال اصلی اثر بذاره و خودش رو به صورت نویز، هم یا خطا در اندازه‌گیری نشون بده. یکی از روش‌های کاهش این مشکل استفاده از استار گراوند یا زمین ستاره‌ای هست. تو این روش مسیرهای زمین به جای اینکه چند مسیر مختلف بسازن، همگی به یک نقطه مشترک وصل میشن تا احتمال ایجاد حلقه رو کاهش بدن. روش‌های دیگه‌ای مثل طراحی درست مسیرهای زمین، کابل‌های شیلددار با اتصال صحیح هم میتونه به کاهش این مشکل کمک کنه. این موضوع در سیستم‌های صوتی، تجهیزات اندازه‌گیری دقیق و مدارهای آنالوگ خیلی مهمه. دریدینگ، کاهش بار کاری، حاشیه اطمینان. وقتی یک مدار رو طراحی می‌کنیم، معمولاً قطعات رو دقیقاً در آخرین حد توانش استفاده نمی‌کنیم. به این کار دریدینگ یا کاهش بار کاری میگیم. یعنی قطعه رو کمی پایین‌تر از حداکثر مشخصاتی که براش تعریف شده استفاده می‌کنیم تا عمرش بیشتر بشه و عملکرد مطمئن‌تری داشته باشه. مثلا فرض کنید یک خازن داریم که ولتاژ نامی اون 10 ولته. اگه این خازن رو در مداری با ولتاژ نزدیک 10 ولت استفاده کنیم، عملاً داریم نزدیک به محدوده کاری نهایی اون کار می‌کنیم. تو این شرایط عواملی مثل افزایش دما، نوسان ولتاژ یا شرایط محیطی میتونن فشار بیشتری به قطعه وارد کنن و احتمال خرابی اون رو بالا ببرن. اما اگه همین خازن رو مثلا در یک مدار 5 ولتی استفاده کنیم، استرس کمتری بهش وارد میشه و قطعه با اطمینان بیشتری کار میکنه. البته دریدینگ فقط برای ولتاژ نیست. در طراحی مدار پارامترهای مختلفی مثل توان مصرفی، جریان عبوری، دمای کاری، ولتاژ اعمالی همیشه باید یک حاشیه اطمینان رو در نظر بگیریم. در واقع مشخصات حداکثری که در دیتا شیت نوشته میشه به این معنی نیست که همیشه باید در همون مقدار از قطعه استفاده کنیم. هر چقدر قطعه با فاصله بیشتری از محدوده خطر کار کنه، عمرش بیشتر میشه و مدار قابل اعتماد تره. dead time، زمان مرده. تو مدارهای قدرت مثل اینورترها، درایور موتور و پل‌های اچ که با ماسفت یا IGBT کار میکنن، یک موضوع خیلی مهمه که بهش میگیم dead time یا زمان مرده. وقتی دو تا سویچ در یک شاخه از مدار داریم، یکی در قسمت بالا، یکی تو قسمت پایین، این دو تا سویچ نباید هیچ وقت همزمان روشن بشن. چون اگه هر دو با هم روشن بشن، تقریبا یک مسیر مستقیم بین VCC و زمین ایجاد میشه و جریان خیلی بزرگی از مدار عبور میکنه. به این اتفاق شوت ترو یا اتصال مستقیم میگیم. میتونه باعث آسیب جدی به ماسفت ها، منبع تغذیه و یا حتی کل مدار بشه. حالا مشکل اینجاه که تو دنیای واقعی خاموش شدن یک سویچ همیشه لحظه‌ای نیست. قطعات الکترونیک زمان تأخیر دارن و ممکنه یک سویچ هنوز کامل خاموش نشده، سویچ بعدی روشن بشه. برای جلوگیری از این مشکل بین خاموش شدن یک سویچ و روشن شدن سویچ مقابل یک فاصله زمانی کوتاه ایجاد می‌کنیم. تو این زمان هر دو سویچ خاموشن. به این فاصله زمانی dead time یا زمان مرده میگیم. البته مقدار dead time باید درست انتخاب بشه. اگه خیلی کم باشه احتمال shoot through وجود داره. اگه خیلی زیاد باشه باعث کاهش راندمان، ایجاد اعوجاج در خروجی میشه. shoot through، عبور جریان ناخواسته، اتصال مستقیم. تو مدارهای قدرت مثل نیمپل، پل اچ و اینورترها که از دو سویچ قدرت به صورت مکمل استفاده میکنن، یکی از خطرناکترین اتفاقات شوت تروه. این مشکل زمانی اتفاق میفته که دو سویچ بالا و پایین یک شاخه مثل دو تا ماسفت همزمان روشن بشن. وقتی اتفاق بیفته یک مسیر با مقاومت خیلی کم بین VCC و گراند ایجاد میشه
و جریان بسیار زیادی از مدار عبور میکنه. چون مقاومت داخلی ماسفت در حالت روشن خیلی کمه، این جریان میتونه تو مدت کوتاهی باعث داغ شدن شدید و حتی سوختن قطعات بشه. تو حالت عادی وقتی ماسفت روشنه، سویچ مقابل باید خاموش باشه تا جریان فقط از مسیر اصلی، یعنی از داخل بار عبور کنه. اگر به هر دلیلی هر دو سویچ برای چند لحظه با هم روشن بشن، یک اتصال تقریبا مستقیم بین منبع تغذیه و زمین شکل میگیره و جریان ناگهانی بزرگی ایجاد میشه. چندین دلیل برای ایجاد شوت-ترو میتونه وجود داشته باشه. تفاوت زمان خاموش روشن شدن سویچ ها، تنظیم اشتباه سیگنال های گیت، وجود نویز در مدار درایور، تنظیم نادرست دد تایم. برای اینکه این مشکل ایجاد نشه، معمولا از دد تایم، درایورهای مناسب گیت و مدارهای حفاظتی مثل محدود کننده جریان استفاده میشه. در واقع هدف اینه که مطمئن بشیم دو سویچ یک مسیر قدرت هیچ وقت همزمان روشن نشن. Fail Safe Design، طراحی ایمن در برابر خرابی. در طراحی سیستم های الکترونیکی فقط مهم نیست که مدار در حالت عادی درست کار کنه. باید این سوال رو هم در نظر بگیریم: اگه یک قسمت از سیستم خراب بشه یا یک سیگنال از بین بره، چه اتفاقی میفته؟ به این نوع طراحی Fail Safe Design یا طراحی ایمن در برابر خرابی گفته میشه. ایده اصلی اینه که اگر مشکلی مثل قطع شدگی سیم، از بین رفتن سیگنال کنترل یا خرابی یک بخش از مدار اتفاق افتاد، سیستم نباید وارد یک وضعیت خطرناک یا نامشخص بشه، بلکه باید به یک حالت مشخص و امن برگرده. برای مشخص کردن این حالت پیش‌فرض معمولاً از روش‌هایی مثل مقاومت پول آپ یا پول داون استفاده میشه. این مقاومت‌ها باعث میشن وقتی سیگنال اصلی وجود نداره، ورودی مدار همچنان یک وضعیت مشخص داشته باشه. مثلا در یک طراحی اگه سیگنال قطع بشه، مقاومت پول داون ورودی رو به سمت لو میکشه و باعث میشه خروجی خاموش بشه. تو یک طراحی دیگه ممکنه پول آپ باعث بشه ورودی در حالت های قرار بگیره و خروجی فعال باقی بمونه. ولی یه نکته مهم وجود داره: پول داون یا پول آپ به تنهایی مشخص نمی‌کنن که مدار حالت ایمن هست یا نه. حالت ایمن کاملا به نوع کاربرد بستگی داره. به عنوان مثال، تو یک سیستم گازرسانی ممکنه بسته شدن شیر در زمان خرابی حالت امن باشه، اما تو یک سیستم دیگه مثل بعضی از تجهیزات حفاظتی، باز بودن مسیر میتونه انتخاب بهتری باشه. پس هدف اصلی اینه اگر سیستم خراب شد، به جای یک رفتار غیر قابل پیش بینی وارد یک وضعیت کنترل شده و امن بشه. لچ آپ، قفل شدگی. در مدارهای سیماس یک مشکل ناخواسته وجود داره که میتونه باعث افزایش شدید جریان و حتی آسیب دائمی به آیسی بشه. به این پدیده لچ آپ یا قفل شدگی گفته میشه. توی آیسی های سیماس به دلیل ساختار لایه های نیمه هادی ممکنه مسیرهای ناخواسته ایجاد بشن که رفتاری شبیه یک تریستور یا SCR رو داشته باشه. این مسیرها در حالت عادی خاموشن، اما تو شرایط خاص میتونن باعث عبور جریان زیادی بشن. بهش خاصیت انگلی هم گفته میشه که از دو تا ترانزیستور داخلی NPN و PNP تشکیل شدن. تو حالت عادی این ساختار فعال نیست و آیسی با جریان مصرف طبیعی خودش کار میکنه. اما اگر که ولتاژ یا جریان غیر مجاز به پایه های آیسی وارد بشه، مثلا به دلیل نویز شدید، تخلیه الکتریکی همون ESD یا خارج شدن ورودی از محدوده مجاز، ممکنه این ساختار انگلی روشن بشه. وقتی لچاپ اتفاق میفته، یک مسیر با مقاومت خیلی کم بین VCC و گراند ایجاد میشه و جریان بزرگی از داخل تراشه عبور میکنه. این جریان زیاد میتونه باعث افزایش شدید دما، اختلال در عملکرد مدار و در شرایط شدیدتر حتی سوختن کامل آیسی بشه. تو بعضی از مواردم این حالت تا زمانی که تغذیه قطع نشده باشه باقی میمونه. به همین دلیل بهش قفل شدگی میگیم. حالا برای جلوگیری از لچ آپ یا قفل شدگی باید چیکار کنیم؟ ورودی ها همیشه در محدوده ولتاژ مجاز باید باشن. از مدارهای محافظ استفاده بشه، جریانهای ناخواسته محدود بشن، طراحی PCB و مسیرهای تغذیه به درستی انجام بشه، توصیه‌های دیتا شیت قطعه باید رعایت بشه.
در واقع هدف اصلی اینه که ساختار انگلی داخل آیسی های سیماس فعال نشه و آیسی در شرایط پایدار به کار خودش ادامه بده.